اینجا مرافع مو داره، اینجا دوباره مو بزرگ هست، اینجا دوباره موه. یعنی قشنگ مشخصه که این ملافه شسته نشده. و اینجا هتل لیپاره، بهترین هتل چابهار. اصلا زحمتی سوسیس پامو کشید. متاسفانه داخل هتل لیپار امکاناتش خیلی کم. مینیبارش که همجور دیدید خالیه، چیزی نداره. حتی تو اکثریت هتل‌ها که یه دونه چای ساز هست، چای ساز هم نداره. این هم سرویس بهداشتیش این شکل دوشه، بام هم نداره. اینجا هتل لیپاره، بهترین هتل چابهار. اما خب حالا اللحاظ ظاهری اتاق تمیزیه، ملافه ها کاملا تمیزن. حالا ملافه هم که می‌بینید اینجا ملافه کثیفه. حالا به خاطر این کثیفی که اینجا بود، حالا این سوختگیه، من با موبایل نور انداختم تا حالا بهتر وضعیت تمیزی اتاق مشخص بشه. الان من تازه تو این اتاق اومدم، می‌بینید ملافه لکه، رو ملافه مو چسبیده. دوباره اینجا آشغال هست، اینجا ملافه پاره است، دوباره اینجا ملافه سوخته است، اینجا ملافه مو داره، اینجا دوباره مو بزرگ هست، اینجا دوباره موه. یعنی قشنگ مشخصه که این ملافه شسته نشده و آوردن اینجا گذاشتن، دیدن تمیز بوده شستشو نکردن. بعد از اون که به نظافت اتاق اعتراض کردم، پذیرش هتل اتاقم عوض کرد و حالا
با اون که 1 نفر بودم اتاق 2 نفره با همون قیمت در اختیارم گذاشتم. حالا این رفتارشون خوب بود. حالا امیدواریم یکی کاملا تمیز باشه. حالا اینجوری که مشخصه اینا ملافه ها کامل شسته شده است و تمیزه. اما خب بازم این اتاقش هم چای ساز چیزی نداره، فقط یه دونه 2 تا بطری آب داخل یخچالش هست. این هم فضای اتاق. سرویس بهداشتی اینجا هم ببینیم. اینجا هم فضای سرویس بهداشتیشه. این اتاق هم وان نداره. هرچند که من از حوله داخل هتل استفاده نمی کنم اما حوله هم نداشتن اینجا. سیف باکس داره. داخل اتاق دمپایی نداره. اینم خب دمپایی نداره. اینم یه امتیاز منفیه برای یه هتل. یه هتل 5 ستاره داخل اتاقش دمپایی نداشته باشه خیلی جای تعجبه. حالا فردا صبح ببینیم صبحونه و باقی قسمت هتل ببینیم به چه شکلی هستش. سلام، صبحتون بخیر.
ಮೊನ್ನೆ ವೈದಿಗೆ ಎಷ್ಟು ಬೇಸಿ زحمت یه سوستوپامو کشید. نیمرو خالی بزن. نیمرو خالی؟ آه. Bale.